سلام، روزتون بخیر. در ادامه بحث تعمیرات مادربرد، امروز مادربرد گیگابایت مدل H81 MS2PT رو داریم که مدل برد رو میتونید در این قسمت ببینید. این برد ایرادی که داره اینه که در یکی از اسلات ها به درستی کار نمیکنه. در واقع ما این رم رو روی اسلات سمت چپی که قرار میدیم تصویر نمیده و روی اسلات سمت راستی که قرار میدیم تصویر میده و سیستم بالا میاد. من سیستم رو روشن میکنم. با استفاده از بازر میتونیم سلامت برد رو چک کنیم. همونطور که میدید بوق سلامت رو میزنه و تصویر رو هم من دارم. الان دستگاه رو خاموش میکنم. همین رم رو روی اسلات سمت چپی قرار میدم. میتونید ببینید که دستگاه مشکل داره و تصویر نمیده. صدای بوق رم رو میشنوید که این دلیلش اینه که رم رو شناسایی نمیکنه. خب این ایراد میتونه از رممون باشه، از خود این اسلات باشه، یا از پایه های اسلاتمون باشه که روی برد مشکل پیدا کرده باشه، یا مسیر پی سی بیمون مشکلی پیدا کرده باشه، یکی از ولتاژ ها داخل اسلات نیاد، و همچنین میتونه از سی پی یومون باشه که اون بلاکی که مستقیم با این رم در ارتباط مشکل پیدا کرده باشه، یا میتونه از سوکت سی پی یومون باشه. پایه هایی که در این قسمت داریم اینها مستقیما یه سریاشون به این اسلات مستقیما وصل میشن، یه سری دیگه‌شون به این اسلات وصل میشن. میتونه این پایه هامون هم مشکل پیدا کرده باشه. پس ما باید تک تک این مراحل رو بررسی کنیم و ببینیم ایراد در کدوم یکی از این بخش‌ها میتونه باشه. اولین کاری که انجام میدیم و راحت ترین کار اینه که ما رم و سی پی یو رو تعویض کنیم. من جفت این قطعات رو تعویض میکنم. خب فعلا فن رو موقتا قرار میدم و دستگاه روشن میکنم. خب همونطور که میبینید با تعویض رم و سی پی یو این دستگاه مشکلش برطرف شد. حالا میتونیم بررسی کنیم ببینیم ایراد از رم بوده یا سی پی یو. دستگاه رو خاموش میکنیم. ابتدا رم قبلی رو روی این اسلات قرار میدیم. بله، همونطور که این رم که داشت خطا میداد الان دیگه خطا نمیده و بالا میاد. پس میتونه ایراد از سی پی یو باشه. سی پی یو قبلی رو میذاریم و دوباره تست میکنیم. الان رم خودش و سی پی یو خودش رو میذارم. ببینیم مشکل از سی پی یو بوده یا از جای دیگه است. بله، همونطور که می‌بینید الان با سی پی یو خودش داره بوق میزنه و در واقع بوق رم رو داره میزنه. این بوقی که متناوب داره زده میشه معروف به بوق رم.
من سی پی که داشتیم رو روی مادربرد دیگه که از نوع H861 هست قرار میدم. این H861 MS2PV هست. ببینیم سی پی مون روی این بورد جواب میده یا روی این بورد هم مشکل داره. خب همونطور که شنیدید سی پی روی این بورد جواب داد. پس در اینجا باید بررسی کنیم. اسلاتمون رو من زیر لوپ بررسی کردم، هیچ جایی هیچ کدوم از این خالاش مشکلی نداشته تا سی پی مون. احتمال اینکه اسلات سی پی هم مشکل داشته باشه هست. بررسی که انجام دادم همین سی پی رو روی مادربرد که قرار میدیم و اون رو فشار میدیم ارتباطش برقرار میشه. من روی بورد خودمون قرار میدم اینو. الان همین سی پی یو رو تحت فشار روشنش میکنیم مادربرد رو. بله همونطور که میبینید الان دیگه سی پی یو هم داره گرم میشه، بوق سلامت رو هم زد. خب ما احتمال زیاد سی پی یومون درست روی بورد قرار نمی گرفته و میتونیم در این قسمت قطعی رو قرار بدیم و باعث بشه سی پی یو قشنگتر روی بورد سوار بشه. خب من یه تیکه فلز در این قسمت قرار دادم و وقتی که در رو میبندم باعث میشه که سی پی یو محکمتر روی پایهاش سوار بشه و مشکل این بورد با همین کار برطرف میشه و این اسلات ها رو هم شناسایی میکنه. امیدوارم از این ویدیو استفاده کنید. شما تا ویدیو بعدی به خدا میسپارم.